بازارهای مالی رو مثل یه اقیانوسی میبینم که یه دریایی میبینم که همیشه یه سری موجهایی توش وجود داره. خب این انقدر خوب بود و واقعا هم یه نیاز رو داشت برطرف میکرد، چی شد بله. فیلتر شد؟ یه دست رو دلم بدبختی نذار. مشترکه با آقای قاسمی هم صحبت میکردیم، همین داستان رو داشتن. اینجا ایرانه، چی شد فیلتر شد؟ کی فیلترش کرد و چرا؟ نمیدونم، شاید هم این قضیه جهانی باشه ها، اما فکر میکنم تو ایران خیلی بیشتره که صف نشینی رو بیشتر دوست دارن. اگه برمیگشتید به عقب همین مسیر رو انتخاب میکردید میامدید جلو؟ آره، مسیر جذاب و حالا چالشی. این خیلی پوینت بزرگی بود به نظرم، چون شما نگاه بکنید به فکر می‌کنم 99% آدما بگین که اگه برمیگشتی عقب همین راه انتخاب می‌کردی، معمولاً میشینن اون جاهایی که تجربه منفی بوده میگه نه اون کار نمی‌کردم. این نگاه به نظرم نگاهی بود که باید درش عمیق شد بهش فکر کرد. خب سلام مجدد. یه مهمون ویژه دیگه داریم، دوست عزیزمون لطف کردن تشریف آوردن، فعالیت بازار مالی دارن، خودشون تریدر بودن، مشاور سرمایه‌گذاری هستن، تجربه خیلی توی این موضوع دارن، کارآفرین حوزه فینتک هم هستن. بریم باشون یه صحبتی بکنیم. آقای شبانکاره عزیز امروز لطف کردن تشریف آوردن. سلامی چیزی اگه می‌خوایم بدین بفرمایید بعد شروع بکنیم. سلامت باشین، خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم و امیدوارم که بتونم تجربیاتی اگر هست در اختیار شما دوستان بذارم. اختیار دارین. حالا میریم جلو. اینجا مسابق قهرمانان، سود و زیان در دستای تو. من میرم سراغ اصل مطلب، نمیخوام زیاد بیراهه برم. چی شد جذب فینتک شدی؟ اول میخوای یه صحبتی در مورد فینتک بکنین، حالا بیننده ها بدونن فینتک چیه، بعد بگین چی شد جذبش شدی، چرا این حوزه جذاب شد. خب فینتک ترکیب فایننس و تک دیگه، یعنی بحثای مالی که حالا با کمک تکنولوژی میاد یک خدمتی رو به شما میده و کارتون رو راحت تر میکنه. اما چی شد که من وارد این داستان شدم؟ خب من رشتم مالی بود، یعنی تو حوزه به اصطلاح مدیریت مالی شروع کردم، اما خیلی دوست داشتم که برم سمت کارآفرینی، یعنی نمیخواستم تو این حوزه به شکل مثلا کارمند بمونم. به خاطر همین یه دوره MBA گذروندم و شروع کردم از یه چیزای خیلی کوچیک یه محصولی ساختم که ناخودآگاه منو برد سمت حوزه تکنولوژی و درگیر شدم با موضوعات مثل برنامه نویسی و حالا توسعه اپ و وبسایت و اینجور داستانا که عملا شد فینتک. خب من میدونم که شما هم تو بازار ایران فعالیت داشتید، هم بازار کریپتو، بازار جهانی، یه جورایی همه بازارها بودی. خودتون کدوم بازار رو دوست داری و چرا؟ آره من خب کارمو با بازار بورس شروع کردم، این تقریبا سال 90. چیزایی که یاد گرفتیم و به اصطلاح آزمون و خطا میکردیم با بازار بورس بود. اما تو چند سال اخیر بازار کریپتو اومد و خب به قدری بازار جذابی بود، به قدری تکنولوژی‌های خوبی توش استفاده میشد که منم سوق پیدا کردم به اون سمت. نمیگم کامل اون سمتم، اما اگه بخوام بگم کدومو دوست دارم، بازار کریپتو الان خیلی بازار خب. آره جذاب تریه. خب حالا که اینو گفتین کدوم پروژه رو تو کریپتو دوست دارید؟ بحثم سیگنال دادن نیست، شما میگی مثلا این پروژه رو به این دلیل من دوست دارم. پروژه اگه بخوام بگم مثلا سولانا رو خیلی دوست داشتم. چرا؟ سولانا انگار پشتش
آدمای گنده‌ای هستن، با اینکه چندین بارم به مشکل خورده اما این شبکهش همچنان پرقدرت داره، کار خودش رو ادامه میده. تو همین چند وقت پیشم دیگه مهمترینش آقای ترامپ بود دیگه، اومد کوینش رو شبکه سولانا آورد و یه جوری حس میکنم آدمای بزرگی پشتشن. یکی این، علاوه بر اینم شبکه تون که حالا مربوط به تلگرام اونو میشه. چرا؟ کلا تیم تلگرام خیلی خوب داره منم پیش واقعا میره. تیم تلگرام، اصلا تلگرام رو دوست دارم. فکر می‌کنم واقعا به نسبت حتی اینستا، واتساپ خیلی مفیده، خیلی خوبه. اصلا یه جوری خوبه آدم باورش نمیشه. دقیقا خیلی خوب نیازها رو میسنجه و میره جلو و به خاطر همین فکر میکنم که حالا تازگی اومده سمت این بحث‌های بلاکچین و توکن و اینجور داستانا، ولی فکر میکنم آینده اونم خیلی خوب باشه. با توجه به اینکه شما تجربه داشتی، سال‌هاست مشاور سرمایه‌گذار بودی، کارآفرینی کردی، کارهای دیگری کردی، با مردم حتی خیلی شاید برخورد داشتی، من چون نمیخوام الزاماً تو بحث مهمان دیگه نمیخوام از نگاه خودم صحبت بکنم، میخوام که از نگاه مهمانمون که آدم خاصی هست ببینیم که چه نکته نظرهایی وجود داره. آقا یه سوال، با بازار مالی میشه پولدار شد؟ بعد چرا ما الان این یه سوال، بعد چرا خب الان مردم هم یقینا همینن دیگه، چون حالا باز شاید ماها دوست و آشناهایی داریم که موفقن کار میکنن، مردم هی تو کوچه و خیابون ارجه میرن همه دارن مینالن، بورس ما توش بودیم ضرر کردیم، کریپتو توش ضرر کردیم، فارکس اون که مثلا فلانه. داستان چیه؟ میشه پولدار شد؟ بعد چرا اینقدر هم غر میزنن؟ اگه میشه چرا همه اینجوریان؟ ببین، من اگه بخوام یه مثالی بزنم که ساده تر بتونم مطلب رو ادا بکنم، بازارهای مالی رو مثل یه اقیانوسی میبینم که یه دریایی میبینم که همیشه یه سری موجهایی توش وجود داره و اگه شما بلد باشی موج سواری بکنی، آره میتونی از این بازار استفاده بکنی و لذت بخشم برات میشه. اما اگه بلد نباشی، اون موجا اتفاقا باعث میشن که تو غرق شی و به شدت بهت آسیب میزنن. به خاطر همین حالا اکثر کسایی که با هیجان و بدون دانش، بدون آموزش میان سراغ بازارها، خب درصد زیادیشون ضرر میکنن و تجربه بدی همیشه واسهشون آخه میشه. مردم الان میرن 4 تا دوره و نمیدونم 4 تا فیلم و اینا میبینن و اینا فکر میکنن دانش رو دارن دیگه. از کجا بفهمن دانش رو دارن؟ یعنی دانشه یعنی چی؟ خب الان مثلا شاید کسی که داره میبینه و شاید هم متضرر بوده متاسفانه میگه خب منم تکنیکاله اون تو رفتم فیلماشو دیدم، دوره رفتم. خب این خودش قدم‌های اولیه است. این خودش یه چالش بزرگه. خیلی اصلا این کارم نمیکنن، یعنی فکر میکنن واقعا هر کاری، هر چیزی بخری سود میکنی. تو اون تایمایی که به خصوص بازار هیجانی میشه و همه هجوم میارن سمتش، فکر میکنن بازار همینه دیگه، هر چی بخری میره بالا، سود میکنی، توقعشون میره بالا که من نگاه ملکی پیدا میکنن، احساس میکنن دارن زمین میخرن. کلا فرهنگ سرمایه گذاری به خصوص حالا تو ایران و اینا هم این شکلی هست. یعنی بهش میرسم تو سوالای جلوتر، میخوام اینو اصلا ازت بپرسم. یعنی معمولا آدما جذب یه چیزی میشن که داره رشد میکنه، داره میره بالا، تقاضا واسه زیاده و فکر میکنن بدون دانش اونها هم میتونن واردش بشن و سود بکنن. اگر برن آموزش ببینن، حتی در همون حد تکنیکال، حتی در حد مباحث مقدماتی، باز یکی دو پله جلوتر از کسی که هیچی نمیدونه. ولی همه این آموزش ها رو هم که ببینی، باز تجربه این که تو بازار باشی چند سال، بالا پایینش رو ببینی خیلی مهمتره. یعنی من میگم حداقل توی بازار 3-4 سال یکی باید باشه تا رفتار بازار رو اصلا ببینه، همیشه که بالا ریتم درآمدیش، دقیقاً بالا پایینش، ضررات، جایی که رکب میخوری. حالا بازارها رفتارشون متفاوته، ولی حداقل باید این تایم رو بگذرونی تا اون خاک قضیه رو، میگم باید خاکشو بخوری. بازارم به نظرم اینجوریه، با یه آموزش 6 ماه و 1 ساله نمیشه بگی خب من دیگه یاد گرفتم. تازه آموزش اگه درست باشه. بله. الان بدبختیه که جلوتر بهش میرسیم تو فضای مجازی داریم. من میخوام برم سراغ حالا کارهایی که انجام دادیم که بعدش تو اون داستان سوالهای مرتبط رو بپرسم. یه توضیح برام ما میدین سوشال ترید چیه یا سوشال ترید و اینکه چی شد برای شما جذاب شد؟ باز اگه بخوام مدل اون
اقیانوسه رو مثال بزنم، دریا رو مثال بزنم، سوشال ترید مثل اون قایق هایی میمونه که یه راننده حرفه‌ای داره و شما میشینی و این شروع میکنه روی موج ها شما رو میبره و شما لذت میبری از اون حالا موج سواریه. سوشال ترید هم عملاً یک آدم حرفه‌ای میاد در کنار شما و به شما کمک میکنه که تو بازار مالی بتونی قدم‌های مطمئن‌تر برداری. یعنی یه جورایی پل ارتباطی بین افراد بین- حرفه‌ای و دقیقاً. آدمایی هستن که دانشی ندارن. دقیقاً کسی که تازه وارد این بازار میشه و احتیاج به کمک داره، احتیاج به مشاوره داره، میتونه از کسی که به هر حال تجربه این بازار رو داره کمک بگیره. شبکه ارتباطی بین این افراد حالا میشه سوشال ترید. سوء تفاهم نشه، منظور ما از این کمک بحث آموزش نیست، منظور که خودت سرمایه گذاری هست. بله یا- دقیقاً مشاوره و سیگنال دهی است. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD ها کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم از این بهتر؟ صد تحلیل رو که حالا اونجا هم یه همکاری با هم داشتیم، خودم هم دوست داشتم یه توضیح میدید چی بود، چی کار میکرد. آره ما دقیقا همین بحث سوشال ترید رو میخواستیم بومی سازی بکنیم، چون من اوایل که به اصطلاح وارد این فضای کارآفرینی و اینا شدم خیلی تحقیق میکردم که بازارهای جهانی چه ابزارهایی داره که تو ایران نیست و یکیش همین فضای سوشال ترید بود که من گفتم خب ما میتونیم اینو بیایم ایرانیزه بکنیم با توجه به بازار ایران، یه محیطی وجود داشته باشه که به هر حال یه سری افراد رزومه‌ای داشته باشن، سابقه معاملاتشون اونجا باشه و اگر کسی نیاز داشت که یک مشاور انتخاب بکنه یا از کسی راهنمایی بگیره، حداقل بتونه لیستی از بهترین ها رو داشته باشه، ببینه، بررسی بکنه و در نهایت یکی رو به عنوان مشاور خودش انتخاب بکنه. این شد ایده اولیه حالا همون 100 تحلیل که یه سری از تحلیلگرا می اومدن توش فعالیت میکردن، اون پیش بینی های خودشون رو ثبت میکردن، طبق الگوریتمایی که داشت امتیاز میگرفتن و در نهایت حالا رتبه بندی میشدن دیگه. مشخص بود که این شخص تو چه پارامترایی امتیازش بیشتره، اون یکی شخص تو چه پارامترایی بهتر عمل کرده و از اون سمت هم که کاربرها میتونستن حالا یعنی فالو بکنن و آره دیگه می اومدن رزومهشون ثبت میشد دیگه، اونا رزومه تحلیلگرا تحلیل هاشون، سیگنال هاشون ثبت میشد. بله آره 100 تحلیل خیلی اقدام به نظرم خوبی بود و خیلی جلو بود، خیلی دوستش داشتم من. اولین سوشال ترید ایران بود دیگه. ما با یه ساختار درست، سعی کردیم مخصوصا بعضی از اون شاخصاش. آره واقعا من تو هم خیلی کمک کردی تو این داستان که بتونیم از اون شاخص ها یا حالا اون پارامترهای مالی حرفه‌ای توش استفاده بکنیم و کسی که بخواد حرفه‌ای به این قضیه نگاه بکنه با دیدن اون پارامترها میفهمید که به قول تو یه کار درست انجام شده. آره یه سری پارامتر تحلیلی بود. خب این انقدر خوب بود و واقعا هم یه نیازو داشت برطرف میکرد. چی شد؟ فیلتر شد. یه بدبختی مشترک با آقای قاسمی هم صحبت میکردیم، همین داستانو داشتن. اینجا ایرانه. چی شد فیلتر شد؟ کی فیلترش کرد؟ و چرا؟ والا یه تایمی سال فکر کنم 98 اینطورا بود، یه تایمی کلن اون بخش حقوقی سازمان بورس و اینا گیر داد به همه تحلیلگرایی که تو فضای مجازی فعالیت میکردن، کانال داشتن، وبسایت هایی که تو این حوزه داشتن مثلا مشاوره میدادن و اینها. و خب متاسفانه رویکرد نهادهای ناظر هم تو ایران اینجوریه که اول میبندن بعد میگن خب بیا توضیح بده ببینیم داشتی چی کار میکردی. و با اینکه حالا ما هم اون موقع پارتنری داشتیم که
این مجوز مشاوره رو مثلا اعلام کرد که آقا با ما دارن کار میکنن، با مجوز دارن کار میکنن. اما خب بعد از هم این فیلتر شدن این اتفاق افتاد و جلسات و اینها رفتیم دیگه. 1 سال طول کشید تا ما تونستیم دوستان رو قانع بکنیم که ما همینجوری فعالیت نمی کردیم. با یه ساختار درست، با یک هدف درست میخواستیم این قضیه رو ببریم جلو. اما خب 1 سال فیلتر بودیم دیگه تو تایم، گلدن تایم بازار 98-99. یقینا چه در ساختار صد تحلیل، چه خودت مشاور سرمایه‌گذاری میدی، این کار جز تخصصت هست، فرهنگ مردم ایران رو چطوری میبینی تو بحث مالی، تو بحث سرمایه‌گذاری؟ همون توضیحی که دادم خدمتت، نمیدونم شاید هم این قضیه جهانی باشه ها، اما فکر میکنم تو ایران خیلی بیشتره که صف نشینی رو بیشتر دوست دارن آدم ها. یعنی یه ذره اصطلاحاً رفتار گله‌ای فکر میکنی در ایران بیشتره؟ فکر میکنم آره. و چرا؟ چون ما تورم داریم و خب ناخودآگاه آدم ها دوست دارن که سود به دست بیارن، از تورم عقب نمونن. به خاطر همین مدام دنبال یک بازاری هن که بتونه بهشون سود بده. حالا یه تایمی سکه است، جلو بانک‌ها صف میبندن، یه تایمی بورس، تو همه کارگزاری‌ها صف میبندن، یه تایمی مثل الان طلای آب شده است، یه تایمی فارکس، یه تایمی کریپتوه و مدام هی بین این بازارها به اصطلاح هجوم میارن و اون اتفاق میفته دیگه. حالا اون مثال پسرک باکسیه که میگه وقتی یه جا همه هجوم میارن احتمالاً دیگه آخرای اون رونده است. اینجا هم همین میشه متاسفانه. من همیشه میترسم از این قضیه که وقتی مردم دارن به یه چیزی هجوم میارن احتمالاً یه چند وقت بعدش یا اون پروژه یا اون پروژه شکست میخوره یا کلاهبرداریه یا روندش اصلا تئوری جورج سوروس همینه دیگه، اینجوری معامله میکنه. دقیقاً. یه چیزی که الان یهو یادم افتاد، یه چالش بزرگان داشت صد تحلیل سال 96 میکنم آره 96 7 با چه هدفی این چالش رو گذاشتید؟ بعد چی شد؟ به کجا رسید؟ اونایی که تو ذهنتون بود اومدن نیومدن؟ چی شد؟ اصلا یه توضیح بدید چی بود چالش بزرگانش؟ ببین اکثر تحلیلگرای به نام بازار معمولا یه شبکه ارتباطی دارن دیگه، حالا یا کانال تلگرامی یا پیج اینستاگرامی. اون موقع تلگرام بیشتر باب بود و توی کانالاشون فعالیت میکردن. یه تایمی که تلگرام فیلتر شد، من این ایده به ذهنم رسید که خب احتمالاً تو تلگرام دیگه نمیشه خیلی فعالیت کرد، بیام دعوت بکنم از بزرگان که توی همچین پلتفرمی که همه چیزو داره شفاف نشون میده، یعنی رزومه معاملاتی شما به هر حال چه سود بکنی چه ضرر بکنی اونجا داره نمایش داده میشه، دعوت کردم که بیان اینجا به اصطلاح اون پیشنهاداتتون، پیشبینی‌ها، تحلیلاتون رو ثبت بکنید. و اسمش شد حالا مسابقه بزرگان که میخواستم یه تایم مثلا 3 ماهه علاوه بر این که این دوستان رو دعوت میکنیم یه رقابتی هم باشه دیگه، تو 3 ماه ببینیم حالا کی تونسته بهتر عمل بکنه و تحلیلاش بهتر باشه. خیلی از اون کسانی که به نام بودن که نیومدن این سمت، چون به هر حال شفاف داره همه چی نشون داده میشه، به هر حال شاید واسهشون خوشایند نبود که حتی یک دونه مثلا تحلیل اشتباه هم نشون داده بشه تو اونجا. ولی خب کار مارکتینگی خوبی روش شد، یعنی به هر حال خیلی‌ها اومدن، خیلی‌ها فهمیدن که همچین پلتفرمی وجود داره و به هر حال حتی کسایی که نیومدن هم اسم این پلتفرم به هر حال به گوششون خورد. آره منم این فکر رو میکنم. کار بزرگی بود این شفافیت، ترانسپرنسی که داشت. یه سوال دیگه، عقبه شغلی افراد به نظرتون میتونه تاثیر بذاره تو فرهنگ مالیشون؟ فرهنگ مالی یعنی مثلا خب مثلا اگه یه کسی داره ترید میکنه، این که از کدوم بازار شروع کرده به نظرتون تغییری توش ایجاد میکنه؟ یا حتی اگه شغل قبلی که داشته، یکی میاد توی این کار طلا فروش بوده، یکی کارمند بوده، یکی تجربه 3 بار ورشکستگی از بچگی داره. آره قطعا تاثیر میذاره، چون تجربیاتی که شما داشتی باعث میشه که توی استراتژی خودت یه چیزایی رو لحاظ بکنی. مثلا به قول شما اون کسی که قبلا شکست خورده احتمالاً الان با ریسکی کمتر قدم برمیداره
یا مثال خودم رو بخوام بزنم، من چون از بورس مثلا شروع کردم کارمو، خب توی بورس خیلی نمیشه ترید روزانه و نوسانگیری و اینا کرد دیگه، بیشتر دیده هرچند که سرمایه تبلیغشو گذاری. میکنن ولی واقعا درست نیست. کسی از این راه سودی نمیتونه تولید تایم کنه. بازارش خب 3.5 ساعت کلا نوسان خاصی نداره. و حالا من چون از اون بازار شروع کردم، با دید سرمایه گذاری بیشتر عادت کردم که آقا من باید یه چیزی که حالا زیر ارزش ذاتیه مثلا بخرم، 6 ماه 1 سال صبر بکنم و به یه قیمت مثلا بالاتری بفروشم. آره این تو من نهادینه شد و باعث شد که حالا تو بازارهای دیگه هم اینجوری رفتار بکنم. فکر میکنم آره تاثیر داره قطعا، تو ریسکشون و تو استراتژیشون تاثیر داره. بحث حالا به نوعی این تعامل سرمایه و کسی که روی سرمایه کار میکنه، فکر میکنم موضوعی که شما خیلی روش کار کردی، حالا به عناوین مختلف، یه موقع صد تحلیل بوده، بعد میریم سراغ پروژه فعلیتون. پراپ ها مد شده، به نظرتون چرا مد شده؟ به عنوان کسی که با صاحبان سرمایه تا حالا سر کار داشتید، چی جوریه؟ نظرتون چیه؟ آره خیلی جالبه. من جدیداً تو این چند وقت اخیر خیلی میبینم که به خصوص نسل جدید ما خیلی دارن میرن سمت این پلتفرم ها. و جالبه وقتی من مثلا به یه دوستی که میشناختم از قبل و میدونستم که داره ترید میکنه حالا تو بازار جهانی اینا، میگفتم آقا من یه سرمایه‌ای میخوام، مثلا یکی یه سرمایه‌ای داره میگه که آقا من میخوام اینو یه نفر حرفه‌ای برام مدیریت بکنه و ترید بکنه. اکثرا میگفتن که ما این کارو نمی‌کنیم، ما مثلا میریم پراپ و خب اونجا خیلی سود بیشتری بهمون میده و عددهای بزرگی در اختیارمون میذارن، چرا من بیام برای مثلا 2-3 هزار دلار این کارو بکنم. ولی فکر نمی کنم هیچ کدومشون تو این قضیه حالا به نتیجه الان- خاصی رسیده باشن. بگم ولی به عنوان کسی که دیدی صاحبان سرمایه رو، اونا حاضرن یه سرمایه رو بدن کسی ترید کنه بعد بگن 80% سودش مال خودت ولی همین. ریسکش با من؟ نه دیگه همین، یعنی من حتی کسی که حاضر بود پولش رو بده به یک تریدر، هیچ پلتفرمی از این پلتفرمایی که میگی نبود که بگه اوکی تو سرمایه‌تو بده من میسپارم تحت مدیریت یک کسی. اونا حالا نمیدونم با چه بعد جالبیش اینه عناوینی سرمایه پولشون رو تموم میدن. نمیشه. آره پولشون هم تموم یعنی مثلا نمیشه. جی پی مورگان بخواد تریدر استخدام کنه، یه جایی میگه آقا من دیگه الوکیت سرمایه ندارم، تخصیص دقیقاً. ندارم، تموم شد. اینا تموم نمیشه. و من فکر نمی کنم صاحب سرمایه به زور شاید 20% بده، نه اینکه بگه آره ریسکش دیگه. با من بعد 80% سود مال این هم خودت. یکی از نکات عجیبشه که حالا چجوری 80% سود رو بخوان بدم به تریدر، پس چی میمونه واسه اون صاحب نمیارزه، سرمایه؟ ریسک به توجیه چیز نداره، اقتصادی. مالی نداره. من نتونستم این مچینگ رو بین سرمایه گذار و مثلا تریدر اتفاق بیفته، من نتونستم پیدا کنم همچین چیزی. اومدم یه چالشی که مطرح کردیم در مورد WM مارکت بهتون بگم. ما اومدیم چالش گذاشتیم با اطمینان و اعتماد به نفس. اگر شما کارگزاری رو پیدا کردید که از نظر قدمت، اسپرد، بیمه‌ای که داره، دقت نمودار، تنوع اینسترومنت های قابل معامله و مهمتر از همه قدمت کارگزاری، اگر پیدا کردید که شرایطی بهتر از WM مارکت داشت، بیاید به من بگید. این یه چالشه. میخوایم ببینیم چیزی پیدا میکنید یا نه. خودم در طول این همه سال میدونم که وجود نداره. بریم سراغ الان پروژه فعلیتون چیه؟ والا من روی چند تا پروژه جدید دارم کار میکنم، ولی حالا پروژه‌ای که جلوتر از بقیه است و احتمالا مثلا یه چیزی قابل دمو داشته باشه، پروژه به نام دیجی وست که میاد بر اساس خرد جمعی تحلیلگران حالا حرفه‌ای بازارهای مختلف یه سری دیتاهای جمع آوری میکنه و به کسی که میخواد سرمایه گذاری بکنه و یه ترکیب دارایی داشته باشه، ترکیب دارایی بین بازاری پیشنهاد میده. میگه آقا شما بر اساس روحیاتت، بر اساس پلنی که داری، البته اینا رو همه رو طبقه آزمونی میپرسه از کاربر، میگه بهتره که مثلا 30% از پول توی بازار بورس باشه، مثلا 20% تو کریپتو باشه، انقدر تو فارکس باشه، انقدر طلا نگهداری بکن. و حالا با کمک هوش مصنوعی هم میاد در زمانهایی که
اتفاقات سیاسی اقتصادی مهم میفته و نیاز هست که ریبالانس بشه این وزن‌ها و این ترکیب‌ها، میاد اینها رو عوض میکنه. میگه مثلا الان داره ترامپ میاد، پس احتمالاً دلار میخواد بره بالا، درصد اینو تو ببر بالا، درصد اونو بیار. یعنی انگار یه از خرد جمعی تحلیلگرای واقعی که میشناسی، بله. یا نه اینکه هر کی رو هم بیاره بگه تحلیلگر نظرش رو بگیره، نه خودشون این رو تشخیص میدن. یعنی شما میانگین خرد جمعی اونا رو میگیرید، اون چیزایی هم که نیازه خودتون روش ایجاد میکنید که بعد بتونید یه مشاوره‌ای به افراد بدید که چگونه در زندگی سرمایه‌گذاری رو انجام بدن. یه نه سری بله دیتاها از سمت تحلیلگرا میگیریم، یه سری دیتاها از کاربر میگیریم و بر اساس روحیات و ریسک پذیریش میایم یک ترکیب دارایی بهش پیشنهاد میدیم و از اینجا به بعدش حالا به کمک AI دیگه اون ریبالانسر رو انجام میدیم که اون کاربر ما همیشه یک انگار مشاور هوشمند در کنارش باشه. البته مشاور شما ربات نیست، منظورشون از این AI مشاور کمک می‌گیریم. ربات نیست، نه یه کمکی میگیره. دیتاهای واقعی از تحلیلگرانی که تو بازارهای مختلف تجربه دارن میگیریم. خب ما یه سوالی داشتیم که پوینتش برام مهمه. با یه تریدر شریک میشید؟ ببین من همونطور که خدمتت گفتم روحیات خودم چون خیلی تریدری نیست، بنابراین اون کارهایی که دارم انجام میدم یا حالا اون فضای استارتاپی و کارآفرینی که اشاره کردی بهش، اون هم نیازمند یک دوره صبوریه. مثلا 1 سال 2 سال طول میکشه تا شما بتونی برسی به نقطه سر به سرت، بتونی اون اعتماد رو جلب بکنی و اون بیزنس رو پای خودش وایسه. این نیازمند یه تایمی هستش که خب شاید تریدرها دیده انقدر بلند مدت نداشته باشن. شاید اونها بگن که ما 1-2 ماه میخوایم به سود برسیم، ولی خب کسب و کار و حالا استارتاپ و اینا انقدر سود بازده فکر نمی کنم باشه. یه سوال دیگه که فی‌البداهه به ذهنم رسید، با توجه به اینکه فرزندتون تازه به دنیا اومده و تبریکم میگم بهتون، تا حالا به این فکر کردید در آینده تو این حوزه وارد بشه یا نه؟ آره به این قضیه که خیلی فکر کردم و نه تنها حالا برای فرزند خودم بلکه هر نسل جدیدی که در دور و برم میبینم سعی میکنم که درگیرش بکنم با مفاهیم مالی. چرا؟ چون احساس میکنم که هر کسی این دانش رو داشته باشه، به اصطلاح هوش مالی رو داشته باشه، اصلا کاری به این که تو بازار مالی باشه و نباشه ندارم، اصلا به این شغل کاری ندارم. تو زندگی آدم قطعا میتونه تاثیر مثبت داشته باشه وقتی شما هوش مالی رو بلد باشی، مفاهیم اقتصادی رو بلد باشی. هر کاری که بخوای بکنی 2 تا 4 تایی حداقل پشتش هست. بخوای خونه بخری، بخوای وام بگیری، بخوای سرمایه گذاری بکنی، به نظرم به کارت میاد. به خاطر همین آره این دوست دارم که این اتفاق بیفته. اگه برمیگشتید به عقب، همین مسیر رو انتخاب میکردید میامدید جلو؟ همین راه رو میامدید؟ آره مسیر جذاب و حالا چالشی. یعنی مثلا دوباره شما صد تحلیل رو تأسیس میکردین که فیلتر بشه که بعد اتفاقات بعدی؟ آره چرا؟ خب همش تجربه است دیگه. این حرف بزرگیه. شما میگی یه پروژه این اتفاقات حالا شاید ناگوار براش افتاد، ولی میگید آره اگه برگردم اول دوباره همین کار رو میکنم. درس آدم میگیره، تجربه کسب میکنی، باید قدم بذاری تو این مسیر تا یه چیزایی رو متوجه بشی دیگه. مثلا میگم مثال عرض کنم خدمت، من اولش که این کار رو شروع کرده بودم میگفتم که خب من یه خدمت جدیدی به جامعه مثلا کسایی که میخوان وارد بورس بشن دارم میدم. مثلا کسی که احتیاج داره یک مشاور پیدا بکنه، خب اینجا میتونه مشاور درست پیدا بکنه. این احتمالا خیلی بهتر از اینه که بره تو اینستاگرام یکی رو پیدا بکنه که معلوم نیست اصلا سابقش چیه. و اینو میرفتم حتی پرزنت میکردم مثلا به سازمان بورس و جای نهادهای مثلا مختلف، میگفتم من همچین کاری کردم، بیان مثلا این قضیه رو با هم دیگه رشدش بدیم، کمک بکنیم این قضیه اتفاق بیفته که به نفع جامعه هم باشه. ولی بعدم فهمیدم که خب نه، نگاه مثلا نگاه سیلیکون ولی تور داری.
آره من نگاه اینجوری داشتم نه خیابون حافظ تور. ولی دیدم که نه، خیلی نگاهشون اینجوری نیست و اتفاقا با نوآوری و اینها خیلی مخالفن، ریسک میدونن واسه مثلا خودشون و میگن که نه هیچ اتفاق جدیدی نیفته که ما مثلا یه وقت وارد حاشیه خطر نشیم. خب اینا رو باید بری واردش بشی تا ببینی داستان از چه قراره. این خیلی پوینت بزرگی بود به نظرم، چون شما نگاه بکنید به فکر می‌کنم 99% آدما بگین که اگه برمیگشتی عقب همین راه انتخاب می‌کردی، معمولاً میشینن اون جاهایی که تجربه منفی بوده میگه نه اون کار نمی‌کردم. این نگاه به نظرم نگاهی بود که باید درش عمیق شد بهش فکر کرد. خب باز یه سوال دیگه، چون میگم من هدفم از این مصاحبه ها اینه اولا افراد خاصی رو آوردم، اون آدمایی که الزاماً شاید کار مهمی نمی‌کنن ولی سر مسخره بازی یه عالمه فالوور دارن، برای من معیار نبودن. من آدم‌های خاص رو آوردم و کم، و دوست دارم که دیدگاه این آدم‌هایی که واقعاً یک ارزش افزوده ایجاد کردن و واقعاً حرفه‌ای بودن رو ما بدونیم. از نظر شما تفاوت بورس ایران، کریپتو و بازار جهانی و فارکس و کالا و نمیدونم نفت و طلا و اینا چیه؟ یکی از تفاوتاشون به نظر من تایم معاملاتشونه. یعنی اگه بخوام روی یه خطی اینها رو قرار بدم، خب بورس ایران تایم بلند داره، کنتر از هم است بلند به مدت نوعی. باید بهش نگاه کرد. آره نوسانات خیلی زیادی نداره. از اون سمت بازار جهانی خب بازاریه که شما همش از نوساناتش اتفاقا استفاده میکنی، شاید دیدگاه سرمایه گذاری خیلی توش نداشته باشی. و بازار کریپتو هم که حالا بین هم میتونی با دید بلند روش سرمایه گذاری بکنی، هم میتونی ترید بکنی توش و ابزارهای خیلی خوبی در اختیارت میذاره. یکی از تفاوتاش یعنی شما این موضوع رو از این زاویه میبینید؟ آره. چون یقینا زوایای دیگه‌ای هم داره، برای همین میپرسم. بله. میخوام ببینم هر کسی در پوزیشن خودش چگونه اینا رو میبینه. کوتاه بگم خلاصه یه چیزی که خیلی مهمه، روی دیپازیتی که در حسابتون هست بدون کار اضافه میتونید سود روز شمار بگیرید. تشریف ببرید تو کابین معاملاتیتون، لینک های سایت در کپشن هست، توضیحاتشو ببینید و یقینا ازش استفاده کنید. بزرگترین چالش بازار مالی رو در 5 سال آینده چی میبینید؟ جدا بپرسم، در ایران، در دنیا. یکی از نگرانی‌هایی که من دارم، حالا در خصوص اول بازار داخلمون بگم، بورسمون بگم، اگه یاد باشه قبلا آدما میرفتن توی به اصطلاح تالار حافظ میشستن، سن بالاها معمولا میرفتن اونجا. یه نگرانی که من دارم اینه که بورسمون تا چند سال آینده دوباره همون شکلی بشه. چرا؟ چون نسل جدید ما، نسل جوون ما اکثرا دیگه دارن میرن سمت بازارهای جهانی و بازار کریپتو اینا، به دلیل اینکه خیلی راحت‌تر، دستشون بازتر با تکنولوژی. و بورس ما اگه نتونه خودشو برسونه به این به اصطلاح ابزارها، به این پیشرفت‌ها، احتمالاً واسه یه قشر خاصی دیگه محدود میمونه و همونا دیگه توش فعالیت میکنن. یعنی حجم شاینی هم که هست میاد پایین‌تر. شاید. یعنی دیگه نسل جوون ما نمیاد، احتمالاً این بازار سنتی میشه. این حالا در مورد بازار خودمون. تو دنیا چی؟ تو دنیا یه چیزی ببخشید، تو ایران به غیر از بازار بورس، فرهنگ مردم، مدلمون، اصلا همه چی، اون چی تو 5 سال آینده، حتی برای کسایی که شاید تو کریپتو فعالن، تو بازار جهانی فعالن، فکر می‌کنید بزرگترین چالشش تو 5 سال آینده چی باشه؟ من احساس میکنم حالا بازارها، به خصوص اون بازارهای جهانی و بازار کریپتو اینا، پیچیده تر میشن، چون بازیگرای بیشتری میشن، بازیگرای بزرگتری شاید بیان داخلش، شاید دیگه به راحتی قبل نباشه. این اتفاق تو بیشتر برای کریپتو میتونه بیفته دیگه، چون اونور مثلا داو جونز و نزدک و اینا که دیگه چند بالا هست که دقیقاً. و تو اون قضیه هم میتونم بگم که باید سعی بکنیم که همیشه خودمون رو آپدیت نگه داریم، به روز نگه داریم، چون سرعت رشد ابزارهای مالی هم خیلی داره سریع میشه، به خصوص توی حوزه
بلاکچین و کریپتو و اینها هر روز یه چیز جدیدی میاد، یه ابزار جدیدی میاد که اگه بلدش نباشی هی عقب میافتی. اینم فکر میکنم یکی از دغدغه‌ها بهش در آینده. توی دنیا چی؟ چالش 5 ساله دیگه یه به صورت جهانی فکر میکنین چی باشه؟ دیگه همینه دیگه، چون بازار جهانی و بازار کریپتو تقریبا برای همه یکیه. یعنی اونجا هم سرعت اتفاقات، سرعت رشد تکنولوژی. فضای مجازی رو چجوری میبینین؟ به نظرتون تأثیری داشته نداشته؟ خوب بوده بد بوده؟ من خودم به شخص خیلی به فضای مجازی علاقه ندارم، چون که معدود افرادی مثل شما توش فعالیت درست دارن، فعالیت حرفه‌ای دارن. من احساس میکنم 90-95% از کسایی که حالا توی شبکه‌های اجتماعی فعالیت میکنن یه جورایی چی میگن فعالیت زرد یا هم چیزی، حس کلاهبرداری و اینا به هم دست میده. احساس میکنم که کسی که واقعا بلد باشه پول در بیاره، حرفه‌ای باشه، نمیاد وقتشو بذاره و نمیدونم یه محتوایی تولید بکنه که بخواد پکیج بفروشه، بخواد سیگنال بفروشه، بخواد مثلا دوره با یه اون حالت چیزایی بذاره. سخیفی که برند خودشو بیاره پایین. یعنی خیلی من استاد نما دارم میبینم دیگه. یعنی مثلا با یه ماشین و با یه مثلا چیزی که این حس رو القا بکنن که ما پول داریم، سعی میکنن که این اعتماد رو جلب بکنن. و به خاطر من خیلی خودم تو فضای مجازی فعال نیستم، خیلی هم علاقه ندارم. اما خب تاثیر داره دیگه وقتی همه مردم درگیره. تاثیرش نظرتون خوبه یا بد؟ تاثیری که تا الان تاثیرش داره بالاست. حالا اگه اون شخصی که داره این محتوا رو میبینه درست انتخاب کرده باشه، اون به اصطلاح چنل رو، قطعا تاثیر مثبت میبینه. برنامه‌ای مثل برنامه شما وقتی میاد نکات مهمی که شاید یه تریدر بعد از چند سال بهش برسه رو توی یک برنامه اینجوری خلاصه مثلا منتقل میکنه، خیلی میتونه واسه یه کسی که دنبال همچین انتقال تجربه هست مفید باشه. اما اگه نه، مسیر اشتباه طرف بره دنبال فالو، به قول معروف فالو کنه یک چنلی که زرد هست به اصطلاح، قطعا بهش آسیب میرسونه، قطعا ضرر میکنه. اگه از زندگی کاریتون یه فیلم میساختن اسمش چی بود؟ من اینجوری جواب بدم به این سوالتون. من کتاب پدر پولدار پدر بی پول رابرت کیوساکی رو خیلی دوست دارم و سعی کردم که توی زندگی من بر طبق یک سری از اصولی که اونجا گفته شده پیش برم. یعنی چه این فضایی که من از کارمندی اومدم سمت کارآفرینی، چه وارد بحث‌های سرمایه گذاری شدم، چه زمانهایی که میخوام از بحث اعتبار و نمیدونم وام و اینها استفاده بکنم، هی سعی میکنم رجوع بکنم به اون داستانا و ببینم که نگاهی که بدهی ایجاد کنه. دقیقاً ببینم اون نگاه درسته چی فکر کنم بوده. یه ذره بومی سازی شدهش دیگه، چون یه ذره چیزایی که اون میگه آمریکایی اروپایی طوره، یه ذره دقیقاً. و سعی میکنم اینو هم خودم اجرا بکنم و هم طبق هم نکته که خدمت عرض کردم منتقل بکنم، به خصوص به نسل جدیدها. به خاطر همین شاید اسم فیلمه چی میشد؟ حالا فیلمه یا داستانه هم بشه همین، مثلا پدر پولدار پدر پولدار پدر فقیر. آره. صحبتی، توصیه‌ای، حرفی، چیزی با مردم دارید؟ اگر بخوام صرفا انتقال تجربه کنم، حالا توصیه و پیشنهاد که نیست، اما اگر بخوام انتقال تجربه داشته باشم، سرمایه گذاری به خصوص توی کشور ما که همیشه تورم داره میتونه به شما کمک بکنه که یک، ارزش پولتون حفظ بشه و دو، اینکه شما رو جلوتر هم حتی بندازه از اون تورمی که همیشه داره ارزش پول ما رو کم میکنه. به خاطر همین پیشنهاد میکنم که یاد بگیرید مفاهیم مالی، مفاهیم سرمایه گذاری و توش بمونید توی این قضیه. شاید یکی دوباره اول تجربه خوشایندی نباشه، منجر به شکست و منجر به ضرر بشه، اما بعد یه مدت آدم دستش میاد که چطور میتونه با بازارها
اصطلاح بازی رفتار بکنه. بکنه، بازی بکنه، حرکتاشون رو بتونه بفهمه. حالا هر بازاری قاعدتا رفتار متفاوت داره، اما این خیلی میتونه کمکتون بکنه، به خصوص میگم تو شرایط تورمی ایران. مرسی که تشریف آوردین، لطف کردین. به پشتوانه حالا سالها دوستی و همکاری که داشتیم میدونم به راحتی هم هر جایی نمیرید. یکی از افتخارام اینه که مهمونایی که من آوردم هر جایی نمیرن، نرفتن تا حالا. خیلی لطف کردین، ممنون. مرسی از شما، مرسی از برنامه خوبی که دارید زحمت میکشین درست میکنید. مرسی از تمام کمک هایی که طی این سالها به هر حال پشت پرده به من داشتی، تجربیاتت رو در اختیار من گذاشتی و انشالله که مفید بوده باشه. لطف دارین، ممنون. مرسی، تشکر. مرسی تا اینجا تماشا کردید. حتما نظراتتون رو، کامنت ها رو به ما بگید که ببینیم مصاحبه ها به چه شکلی باید ادامه پیدا بکنه یا اصلا ادامه پیدا نکنه. ممنون که وقت گذاشتین. روز و شبتون بخیر و خداحافظ. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم. فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه. رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برندشیم. کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه